بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت همه دوستان عزیز. انشالله کارتون خوب باشه، سلامت باشین و همیشه شاد و پیروز باشین. خب دوستان، بریم سر وقت سوالات. اولین سوال که دوستمون پرسیده شروع میکنیم، میریم یکی یکی پایین. سلام استاد، سلام علیکم. 2 سوال دارم با اجازهتون. ممنون بابت زحمت. اولین که خواهرم چند شب پیش پشت سر هم خواب یه تعداد موجود آبی رنگ که دم داشتن رو دیده و من رو بین اونا دیده بود که شبیه همونا هستم. دعای آبی داری، یه دعایی داری که با مایعات احتمال خیلی قوی و روی همزاد تاثیر گذاشته. حالا بخونم ادامه رو. شبیه اونا هستم یعنی آبی رنگ و دارای دم هستم. چند روز بعد هم خانمم خواب یه موجودی به همون شکل رو دیده بود که در یک شهر خرابی یه گوشه‌ای با لباس پاره نشسته. همزادته. البته استاد، من متاسفانه حدود 2 سال پیش از روی ناآگاهی و عدم اطلاع پیش دعانویس رفتم و دعای سوزوندنی گرفتم. ببین این همزادته. خب به خاطر سحر و جادوهایی که داری یک جورایی، ببین دنیای ماورا مثل دنیای ما انسانی نیست. خب یه جورایی تغییراتی تو ظاهر شکل گرفته که حتما هم میگم، حالا ادامه چیزتو میخونم، حتما یه دعای نجاستی داری که این حالت پیش میاد و دعای آبی. این خیلی مهمه. میبینی همزاد شکل و شمایلش یه کوچولو تغییر میکنه. حالا گاهن باز به شکل اصلی شبیه خودت میبینیش، غمگین، ناراحت. خب باز اون شکلی هم دیده میشه. حالا چرا دیده میشه؟ میخواد خودشو نجات بده، گیر کرده، میدونیم، به خاطر همین میبینینش. خب ادامه سوال. البته استاد، من متاسفانه حدود 20 سال پیش از روی ناآگاهی و عدم اطلاع پیش دعانویس رفتم و دعای سوزوندنی گرفتم و یک بار هم دعانویس گفت برو حمام و ادرارت رو بریز کف دستت و بعد بریز روی سرت، که من متاسفانه این کار کردم. آره، همین یک از دلایلش همینه. حالا توضیح میدم این چی میتونه باشه. همزاده حالا توضیح میدم کامل. سوال تو بخونم. سوال بعدی این که پدر بزرگ پدر خانومم فردی بوده که میگفتن یک شبه قرآن رو حفظ کرده احسن و احتمالاً دعانویس هم بوده. اون بنده خدا یه دفترچه قدیمی دستنویس ازش مونده که داخلش چیزایی نوشته. مثلا نوشته اگر لحظه تحویل سال در روز شنبه ساعت فلان باشه، در اون سال فلان. طولانی سالت گم کردم. دوستان ببخشید من اگه یکم صدام چیزه، سرما خوردم. خب در اون سال اتفاقات میفته و از این جور چیزها. از قدیم هم اقوام گفته بودن که یک دست نوشته ها هر جا باشه اونجا جن هم میاد. 100%. اون کتاب خونه پدر خانومم هست. خانومم و خواهرش وقتی بچه بودن داخل خونشون چند بار همزمان با هم یک موجودی رو دیدن که در خانه راه میرفته. خواهی وراثتیشونه دیگه. وقتی پدر بزرگشون توی ماورا دست داشته، اینا وراثتی هاشون حساب میشن. ول نمی کنن دیگه، میان نوه نتیجه چی میگن، ندیده نبیره، همچین اسمایی دارن دیگه. خب اگه درست گفته باشم وراثتی ول نمی کنه، برای همه میاد. خب تا کجا خوندم؟ ضمناً خانمم خواب شهرهای زیرزمینی رو که موجودات کبود رنگ و دمداری که خون میخورن و زیاد، اینا هم مال دعانویسیه. خب اینا دیگه ببین به هر حال افراد وراثتی رو میخوام بکشونن سمتشون به هر شکلی که شده. و یه وقتایی هم خود همزاد تو قبیله هاشون میچرخه که شما همچین خوابایی رو میبینید. به هر حال این همزاد نمیشه که دیگه اونا هی بگیرن بزننش، تهدیدش کنن، اذیتش کنن، بخوام بلای سرش بیارن. مجبور ساکت بشه و با اینا هر جا بره هر جا رو ببینه. اصلا نکته خیلی مهمیه.
نه وراثتی هاشونن، اونم قبیله که دیده و اون خونه که میخوان زیاد میبینه و خون میخوردن رو زیاد میبینه. وقتی خون خوردن رو میبینه، خب بحث قراردادهای ماوراییه. به هر حال تو اجدادشون، حالا یا اون شخصی که شما گفتید، یه قرارداد خونی بسته با اون قبیله. خب ادامهش کجا بودیم؟ و چندین بار هم بهم گفته که همش حس میکنم یه خانومی با یه پوشش سیاه‌رنگ شبیه چادر کنارمه. یعنی از قبل از ازدواجمون این حس رو داشته، همون وراثتیه. و چند بار هم گفت که یه پیرزنی رو تو خونه دیدیم یا حس کردم که چادر سیاه پوشیده و پشتش به منه. همون بوده، همون پیرزن همونیه که حس میکنه، عجوز است. ضمن خانمم هر از گاهی بی‌دلیل به شدت عصبی میشه و پرخاشگری میکنه و از همه چیزا ایراد میگیره و دعوامون میشه. همیشه ممکنه به جن میگیره. ممکنه جن وراثتی داشته باشن دیگه، جن وراثتی دیگه، اصلا 100%. ببخشید سوالم طولانی شد، نه خواهش میکنم. خب بذار توضیح بدم. اول در مورد همون اجنه وراثتی. ببینید کسی که قلم میزنه، یعنی دعانویسی میکنه، خب یک سری اجنه میان پیشش. اینایی که تازه کارن و حالا سر در نمیارن از این مسائل، خب قاعدتا اون جنایی که میان سمتش به خاطر همون قلم زدنش خدمت بهش نمیکنن. خب یعنی هیچ کاری براش انجام نمیدن تا مثلا چندین سال بگذره و اینو یواش یواش خوب بیارنش تو تاریکی. یعنی که حالا لحاظ اخلاقی، رفتاری و اینکه یه آدم مستعدی باشه. یعنی اگر مثلا الهام بش کردن که آقا تو برو فلان کار مثلا تو دستشویی انجام بده، با نجاست انجام بده، طرف این کار رو انجام بده. خب اون وقتی که اینا اصطلاحاً قراردادی بسته میشه که این قراردادی یه طرف است، میشه همون وراثتی. برای دانویسا دارم میگم ها. خب خیلی وراثتی هم از سحر و جادو میان و دیگه این ببین اینا رو من گفتم بهتون دیگه، بعضیا رو از توی نسل اون دانویس انتخاب میکنن. حالا یه نفر یا چند تا رو پیش همه میرن ها، پیش همه میرن، ولی یکی رو انتخاب میکنن که مستعدتره. معمولا هم از بچگی این کار رو میکنن رو شخص. حالا خوابایی رو میبینه، گاهن موجوداتی رو میبینه و خیلی قراقاتیه. این واقعیت بهتون بگم، کسایی که دعانویس نسل اینجوری دارن مسئلهشون خیلی قراقاتیه و به اون دعانویسه هم ربط داره که در زمان حیاتش چه کار کرده. مثلا تو از زمان حیاتش قرارداد بسته با این جنا. چه نوع قراردادی بسته؟ قرارداد خونی بسته، قرارداد قلمی بسته، قرارداد عاملیت بسته. چه قراردادی با این جنا بسته؟ قرارداد نسلی بسته. اونایی که جادوگرای بدی هستن، حالا منظورم ایشون نیست، اونا رو میگم، جادوگرای بدی هستن، ببخشید اینو میگم ولی مشاهده شده و دیده شده، میان قرارداد روی مثلا فرزندان خودشون میبندن، روی روح خودشون میبندن. من کالبداشون قراردادهای خیلی بدی میبندن با این موجودات. اون هم که بدشون نمیاد، خداشون هم هست و میشن وراثتی. و به خاطر همین بعضیا رو از بچگی انتخاب میکنن. چرا؟ چون مستعدتره، کالبدش راحت‌تر خروج پیدا میکنه. خب همزادش راحت‌تر کنار میاد، خودش ترسوه. مثلا یه آدم ترسویه، خب میدونید ترس اصلی ترین مسئله است، از طریق ترس که میتونن خوب ورود بکنن. خب یه آدم ترسوی راحت‌تر ورود میکنن توی حالا کارخوابش، کالبدای زندگیش، میدونی، و یواش یواش خودشونو بهش نشون میدن و یه پروژه است دیگه، یه پروژه طولانی مدت شما حساب کن، خودشونو نشون میدن، یواش یواش راهو باز میکنن که بتونن باش ارتباطه رو بگیرن. خب وقتی هم ارتباط بگیرن درخواستایی دارن که معمولا شخص یا فالگیر میشه یا دعانویس، یعنی که یه سری کارهای عجیب غریبی انجام میده. خب اینجوریه. حالا اگر به نقطه‌ای برسن که مطمئن بشن با این شخص دیگه نمیتونن به نتیجه‌ای برسن، دستاوردی داشته باشن، خب اون وقتی که میرن تو فاز اذیت کردن، اون وقتی که شروع میکنن اذیت کردن.
طرف اذیت میکنن، اذیت‌های یه واشه ها شروع میشه، بعد تهدیدها، بیخوابی، اصلا دیوونش میکنن شخصو. حالا باز بستگی به اون قبایل یا اجنه هایی، اکثرا خیلی کم پیش میاد قبیله باشه. وقتی الان مثل مال شما که قبیله است، خب مطمئنا اون کسی که قلم میزده میدونسته داره چه کار میکنه، بلد بوده، آدم واردی بوده، ارتباط داشته با دنیای ماورا. چون اکثر دعانویسا 92 در حال حاضر 99% از دعانویسایی که حداقل تا جایی که من دیدم و میشناسم قراردادای قبیله‌ای ندارن. قراردادشون همین جنای کوچولو موچولوی که میاد دورشون، این چیزاست. خب و کسی که این کار میکنه پس وارد بوده و میدونسته داره چه کار میکنه. متاسفانه بهتره که برای خانم تحقیق بزنی و احتمال داره دوتا بخواد. خب این چیز واقعیت رو میگم ها، از خودتون گوسفندشو تهیه کن، من نوکرت هم هستم، برای دستورشو میخونم، دوست داشتی اصلا خودتون انجام بدین، خودتون دستوراتشو بخونید. ولی واقعیت همینه که با مثلا یک سری مسائل دیگه، روش‌های دیگه خوب نمیشه. به هر حال این یه قرارداده، این قرارداد باید باطل بشه. احتمال خیلی قوی بدهی‌های ماورایی هم توش هست، احتمال قوی همزادش هم به هر حال درگیری‌های اونم داره، احتمال خیلی قوی چله هم روش افتاده. معمولا توی بچگی همون چله میفته روشون که از بچگی این چیزا رو میبینن. شروع میشه دیگه، استارتش از اون میخوره. گفتم یه پروژه است برای اون موجودات. این از این. حالا میتونه یه عقیقه رو بزنه، مثلا ببینه به چه مرحله ای میرسه، عقیقه دومش رو مثلا 40 روز بعدش براش بزنین یا 80 روز بعدش براش بزنید که این مسئله تموم بشه. و حتما بعد از عقیقش باید حداقل 2 بار غسل قرآنی انجام بده و حداقل 40 روزش رو باید قرآن گوش بده، رقیه گوش بده، اینا رو هم باید رعایت بکنه. چون به هر حال بحث 7 کالبدش هم هست. هنوز آدم نمیدونه که آقا این 60 کالبداش در چه حالی هستن، میدونی همه اینا هست. و در مورد خودتون که گفتین ادرار، ببینید من خیلی وقت میخواستم در مورد این مسئله صحبت کنم، حالا خب موقعیتش پیش اومد. خیلی ها رو ما میبینیم، خیلی ها هستن به ما میگن که آقا ما رفتیم جایی به من گفته، الان مثلا به شما گفته بود ادرار رو بریز رو سرت، خب حالا جاهایی هست استغفرالله با ادرار رو غسل کردم، مثلا بهش گفته برو با ادرار غسل کن تا باطل بشه سحرت. ببینید دوستان، ادرار نه اینکه سحر شما رو باطل نمیکنه به هیچ عنوان، و یه باور غلطیه که تو جامعه جا افتاده. ادرار اصلا سحر رو باطل نمیکنه، بدترش هم میکنه. یعنی یه فاجعه است برای شما. حالا به چه شکل؟ کسی که ادرار رو خودش میریزه، حالا چه مثل ایشون که یه مقدار رو سرش ریخته، چه کسایی که باش میرن غسل میکنن، ببینین اول این که شما نیتتون ماوراییه. خب یعنی از حالت فیزیکی به حالت متافیزیکی شکل میگیره این قضیه. چرا ما خودمون آدما غسل انجام میدیم؟ خب به خاطر همین مسئله است که مباحث متافیزیکیمون از روی حاله بدنمون پاک بشه، به خاطر این قضیه است. خب و یک نیت بحث متافیزیکی، بحث ماورایی بوده این کار انجام. 2 نجاسات، کلن ما یک سری موجود داریم که جز موجودات پست حساب میشن، از نجاسات انرژی میگیرن. چرا ما میگیم آقا خونه همیشه باید تمیز باشه؟ اگر احیانا بچه‌ای حیوان خونگیتون اگر توی خونه ادرار کرد، مدفوع کرد، اونجا رو سری تمیز بکنین، حتی اگر شده یه مقدار گلاب بریزین بعد اینکه تمیز کردین. به خاطر چی؟ این موجودات پس ورود میکنن تو خونه و فقر میارن. کلن حالا در مورد فرش و اینا گفتم، فقر میارن، نحسی میارن، پشت سر هم مشکل براتون به وجود میاد و این رفته رفته شکل میگیره ها. اینجوری نیست که بگیم ببخشیم، اینجوری نیست که بگیم مثلا
یه هفته، نه شاید 2 ماه 3 ماه یواش یواش موجود بیشتر میاره دیگه، جمع میشه. وقتی میگیم موجودات پس یعنی موجوداتی که با این چیزا زندگی میکنن، با انرژی اینا استفاده میکنن. ببینید یه شاه اجنه، یه سرباز اجنه یا اصطلاحاً یه جن بزرگ از این چیزا اصلا استفاده نمیکنه و بدشم میاد. تاریکی رو میگم ها، و شدیداً هم بدشون میاد. همونا هم به همینایی که این کار استفاده میکنن میگن موجودات پست اصطلاحاً، یا موجودات درجه پایین یا خبیث بهشون میگن. خب این از این. حالا میای ادرار رو بدن خودت میریزی. وقتی رو بدن خودت میریزی میشی مثل یک آهنربا. خب یا آهنربایی که جذب میکنه. حالا این آهنربایی چی جذب میکنه؟ به غیر از انرژی خار موجوداتی رو جذب میکنه که با این مسئله نجاسته از انرژیش استفاده میکنن، جذب میکنه. حالا چند تا جذب کنه خدا داند، تو چه منطقه‌ای باشی، کجا این کار رو انجام داده، همه اینا شرطه. خب و از همه مهمتر حاله بدن انسان متاسفانه رو به تاریکی میره، نورش گرفته میشه. ببین دوستان، ما تمام تمریناتی که میدیم، ذکر گفتن، مراقبه کردن، نماز اول وقت خوندن، روی اخلاقیات خودمون کار کردن، روی کلام خودمون کار کردن، روی ذهن خودمون کار کردن، برای اینه که ما نور زیادی رو جذب کنیم و حاله بدنمون نورانی بشه، یک نور کامل رو بگیره، نه یه بخشش رنگی باشه یه بخشش خاکستری و تاریک باشه، نه کامل رنگی بشه، حالا یا طلایی یا آبی یا سبز، بگیره رنگ کاملو، که این خودش برد بسیار بزرگیه. خب حالا وقتی آدم میاد روی خودش از این ادرار میریزه، یا حالا هر چیز دیگه، چون مدلای دیگه هم من بهم گفتم حتی با مدفوع بعضی ها متاسفانه این کارو میکنن، و این حاله بدن انسان رو کاملا رو به تاریکی میبره، مخصوصا اگه تکرار بشه. یعنی مثلا شما 2 بار یا 3 بار این کار رو انجام بدی، دیگه حالت میره رو به تاریکی. وقتی حال رفت رو به تاریکی، خب انرژی خارای زیادی میان سمتت. حالا خارج از انرژی خارایی که به خودت وصل میشن، خیلی ها رو تو خونه جذب میکنی و خیلی وحشتناکه. ببینید شخصی بود تقریبا فکر میکنه همین 4 ماه یا 5 ماه پیش بود، مثلا ایشون اومده بود، عذر میخوام اینا رو میگم ببخشین، مثلا اینا میگه آگاه بشین، مثلا ادرار خودش رو با مدفوع سگش قاطی کرده بود و باش غسل انجام داده بود. یعنی دقیقاً غسل جنابت چه شکلی میگیریم، این رفته و همین کارو کرده بود. خب این خیلی وضعیت بدیه. یعنی این وضعیتی نیست که شما فکر کنین با یه عقیقه حل میشه، یا وضعیتی نیست که فکر بکنین مثلا با چی بگم، مثلا با 3-4 روز غسل قرآنی انجام دادن حل میشه. حاله بدنتو داغون میکنی این حالتی، یا نحسی بسیار زیادی میاره، فقر که میاره 100%، برکت ازت میره، یعنی برکت از خود شخص میره، کلن کاروبارش کلن میپیچه تو هم دیگه، و 1100 تا مشکل دیگه که بدونی که اصلا خودش بفهمه. عصبی میشه، بیحال میشه، کسل میشه، بی‌حوصله میشه، سردرگم میشه، خوابای عجیب و غریبی میبینه، میدونی، و اینطور مواقع کالبدها، همزادها فاصله میگیرن، همه اینا هست. پس خواهشی که دارم، اگر هر شخصی بهتون گفت این کار رو انجام بدین، انجام ندید. وقتی انجام بدی نمیتونی بگی فلانی به من گفته، و گفته تو چرا انجام دادی. این مسئله هست، کلی دارم میگم، حالا فقط دوستمون نیست، کلی دارم میگم. این مسئله رو خیلی باید حواستون بهش باشه، و اگر کسی هم این کارو کرده آگاهش کنید. حالا برای خودتون ببین، شما یه مسئله همسرتونه، بحث همسرتون درگیریاش خیلی جدیه، اون هست. یه بحث اینه که خودتون هم حالا یه سری کارا انجام، دعاها و اینا گرفتی، و حالا داستان همزاد تو اینا هست. همزاد شما با همزاد اون قبیله‌ای که با خانومت اصطلاحاً
وراستی خانومت، اینا یه قراردادایی با همن دیگه، اینجوری بهت بگم، یه جورایی تو همن و اونا کنترل میگیرن. شما هم وقتی زن و شوهر میشین بند اتصالتون یکیه، زندگیتون یکیه، خورد و خوراکتون با همه، رزق و برکتتون با همه چیتون رو هم تاثیر میذاره. حتی خواب، حتی احتمال داره خوابای مشابه ببینین، احتمال داره خواب ببینین مربوط به این شوهر باشه، شوهر خواب ببینه مربوط به همسر زنش باشه. خب همه اینا هست و اونجا جاشونه، ورود و خروج راحت میکنن، کسی هم نمیتونه جلوشونو بگیره. بحث قراردادها و بدهی‌های ماورایی هم و وراثتیه. بهترین که شما هم عقیقه بزنید و بعد از عقیقتون حتما باید اعمال بعد عقیقت انجام بدی. حرزتون باید باشه، حتما باید حرز داشته باشین و حرز جامع و امام علی نیاز دارین و هر دوتاتون بازوبند جامع و امام علی و گردنی 60 قاف. و این یه مسئله نیست، جدی میگم مسئله نیست که با فکر کنید مثلا بری پیش یه دانویس بتونه حلش کنه، یا مسئله نیست که فکر کنی با یه سری اعمال دیگه بشه حل شه. این خیلی پیچیده است تو ماورا، باید مسئله حل شه. و نکته مهم این جریان کارماهاش هم هست، یعنی اینکه شما خودتو پاکسازی کنی باید یک مدتی طول میکشه دیگه، دست خودته، ذکر بگی، یه سری کارا انجام بدی. این کارماه هم مربوط ورشه بشه، حاله بدن سریعتر نور، هر چیز شما بیشتر ذکر بگی، نماز اول وقت بخونی، یه سری تمرینات مثلا تنفس انجام بدی، حاله بدن سریعتر نورش برمیگرده و انشالله مسئلتون حل میشه. خب سال بعدی، چون ببینید دوستان، من گاهن تو بعضی از پیام‌ها میبینم میگن استاد یه سوالی رو زیاد توضیح نده. ببینید یه سری سوالات خیلی مهمه و بازخوردش توی مردم، مثلا خیلی ها میرن انجامش میدن و اینا خیلی مهمه، باید گفته بشه. بخاطر همین حالا یکم طول میکشه. سال بعدی، سلام خسته نباشید، بحث سال داشتم. من از بچگی علاقه زیادی به ماورا داشتم و تا اینکه در سن 15 سالگی افسردگی گرفتم. 15 سالگی افسرده شدی؟ چند سال بود؟ کلاس سوم ابتدایی بودی افسرده شدی؟ سوم یا چهارم فکر کنم میشه، یا پنجم شاید. خب حالا بذار بخونم. کم کم متوجه سایه های سیاه رنگ با سرعت زیادی توی خونه شدم و بعضی اوقات میشنیدم اسمم را صدا میزنن یا صداهای پاهاشون که خیلی زیاده رو حس میکنم. حتی کسی که داره مدیوم میشه، چشمش باز میشه، دقیقا همین حالتیه. اوایل این چیزها رو داره، هر چی بی تفاوت باشه. حالا اینا رو به کسایی میگم که دوست دارن چشمشون باز بشه، اوایل دقیقا همین شکلیه. اصلا نباید اهمیت بدی، انگار نه انگار میشنوی، پچ پچ میشنوی، حرف میشنوی. یهو میبینی دو نفر ایستادن دارن میگن خب این ما رو میبینه نمیبینه، اگه نمیبینه چرا این کاری کردی؟ این چیز با خودشونه. اصلا نباید اهمیت بدی تا قطع شه، یعنی درست بشه، تنظیم بشه، متعادل بشه در وجودت و همه چی هم یه سری چیزا درست میشه. خب بریم ادامه سوال دوستمون. اسمم را صدا میزنن یا صدای پاهاشون که خیلی زیاده و حس میکنم و گاهی میشد من از اتاق دیگری صدای پچ پچ ببین نامفهوم ولی ترسناک میشنیدم و همیشه شبها موقع خواب یه احساس انرژی شدیدی دور سرم حس میکردم و همینطور پشت سرم، ولی در اون سن حس میکردم یه موجودی پشت سرم وجود دارن و وقتی برمیگشتم سایه های کوتاه و بلند بودن، کوتاه و بلند، تا وقتی میدیدمشون فرار میکردن. این چیزا زیاد داره، فکر کنم مدیوم شده بودی. خب بخونم حالا ادامه شو. این چیزا زیاد میبینن کسایی که، پس اگه فرار نگاهشون که میکردی فرار میکردن، میدونستن داری میبینیشون، پس لو رفته بودی. خب تا وقتی دیدمشون فرار کردن، انگاری و تا این شد که به شدت ترسیدم. شبها خواب رو من میکردم از خودم. من اینا رو همه تجربه کردم، یاد و دوران افتادم.
خودم و سرگرم درس خواندن می شدم و این اتفاقات افسردگی، کسلی و بیحالی شدید و هر روز با من هست، به طوری که دوست ندارم حتی از سر جام بلند بشم و در وجودم هم هر روز بیشتر شد و تا اینکه من مجبور شدم به یکی از دانه‌نویسای محلمون مراجعه کنم. خب از اینجا به بعد دیگه جن درخواستی میاد تو زندگیت وقتی میری پیش دانه‌نویس. و ایشون به من دعایی دادن و روی کاغذ نوشته شده بود و گفت با پارچه سبز رنگ داشته باش. و گفت میخوام دوستان ببخشید، من تو حرم آقای ماغوزا خوابیدم، حیات خیلی سرد و سرما خوردم، نابزیاره همه تونم بودم، مطمئن باشین، برای همه دعا کردم. خب و گفت با پارچه سبز رنگ داشته باشه و همیشه همراهش باشه، حرز بهت داده. و من وقتی ما میگیم حجاب، این مسائل حجاب بهش میگیم، حجاب بهت داده و من وقتی این کار رو انجام میدادم هیچ تأثیری بر من نداشت و روز به روز بدتر میشد. حجاب خاصی بهت نداد. اتفاقات و دوباره مجبور شدم به دعانویس دیگری مراجعه کنیم و این دعانویس به من 4 تا دعای کاغذی داد که یکی از اینها باید با آب زده میشد و خورده میشد، عجب، و ما بقی باید همراه داشته باشم، ولی در من تأثیری نداشت. بله ببین دوست عزیز، شما چون مدیوم بودی میفهمیدی اینا رو تأثیری نداره. حالا ما به هر کس میگیم حرف اونو باور نمیکنه متاسفانه، ولی شما چون میدیدی میفهمیدی یه چیز اصلا رو تأثیر نداره، جن هنوز سر جاشه و شما اصلا طوریت نبوده، شما مدیوم شده بودی، خود شخص خودت مشکلی نداشتی، فقط میدیدی. باید برای دیدن تو فکری میکردن، نه اینکه بیان برات دعا بنویسن، داستان برات درست بکنن. خب بریم ادامش. 4 تا دعا داد و با آب زده خوره و مابقی رو همراه داشتم، ولی در من تأثیری نداشت استاد، و تا اینکه من کلاً تسلیم این حالات روحی و روانی خود شدم و این شرایط را در وجودم پذیرفتم. همه کسانی که از بچگی مدیوم میشن در یک نقطه این مسئله رو میپذیرن و واقعاً میپذیرن و با شرایط کنار میان، چون حال روحیشون خیلی بهتر میشه و سعی میکنن همونو یاد بگیرن، ولی بخوان همینجور ادامه بدن بیفایده است. و دیگر به دانه‌نویس مراجعه نکردم و این جریانات به این سو ادامه پیدا کرد. بعد 2 سال اما کمتر شدن تا اینکه من حس کردم یک موجود سفید رنگی از کنار من رد شد و من یک احساس لرزش شدیدی در تمام وجودم داشتم. بله یکی به کمکت اومده، اون ترسی هم که تو بدنت میفته به خاطر موجوداتیه که حالا یا بهت وصل شدن، حتما وصل شده یکیشون، به تاریکی رو میگم، یا حتی همزادت. به هر حال اون ترس تو دلت میفته، موجود نورانی رد شده اومده خودشو نشون داده و خب میدونی موجودات نورانی درجهشون فرق میکنه، یعنی لولشون فرق میکنه. حتی اگر مدیوم هم باشی که شما استارت مدیومیت از فرکانس پایین خورده، قاعدتا فرکانس بالاتر رو نمیتونی خوب ببینی. خب که اینا حالا باید تمرین کنی و خیلی داستان داره که بتونی یواش یواش ببینی اون مسائل رو. و میان معمولا حالا چیزی تو خونه باشه، چیزی اذیتت کنه، دورت باشه رو میزنن، از خونه میندازن بیرون. و خیلی مهم بودی که شما چه درخواستایی دادی از خدا، چقدر کمک خواستی، مثلا از پیامبر چقدر کمک خواستی، از حالا مثلا و از ائمه چقدر کمک خواستی، ذکری گفتی نگفتی، تو مثال قرآنی رفتی نرفتی، همه اینا بستگی داره به نوع اون کمکی که موجود برات انجام میده. ولی معمولا میان مثلا از خونه میندازن بیرون، ولی خب اونا میبینی 2 روز 3 روز بعد پیداشون میشه، چون موجود نورانی بدون اذنهایی یا راهکارهایی نمیکشه موجود دیگری رو. خب مثل تاریکی نیست، فهم یه مباحث پیچیده ایه. کجا بودیم؟ سفید رنگ از کنار من رد شد و من یک احساس لرزش شدیدی در تمام وجودم داشتم.
همراه با ترس و استرس شدید و بعد از آن من در قسمت کف پا درد شدیدی داشتم و نمیتوانستم راه بروم. حتی خستگی و کسلی شدیدی در من ایجاد شد. مالا همون چیزایی بوده که زده. و یادت باشه شما یه آبدوها هم خوردی. خب و بعد از آن من در قسمت کف پا شدید داشتم و نمیتونستم راه برم. حتی خستگی و کسلی شدید در من ایجاد شد، اما به مدت 2 یا 3 روز و بعد به حالت قبل برگشتم. داشتم برون ریزی میکردیم و تا اینکه یک شب من مشغول درس بودم، به یک باره دیدم یک موجود عجیبی اما به شکل زن و تمام سیاه، به طوری که با کجا بود شکل موجود پشت سر زن بود. سالت سیاه به طوری که با نور چشمانی قرمز داشت، یعنی چشاش قرمز داشت میشد و یه موجود سمت چپ و دیگری سمت راستش بودن و به خاطر حس ترس شدیدی که داشتم و در همین اتفاق با کانال شما آشنا شدم. خواستم لایو رقیه شهری که همراه با 10 عدد تخم مرغ که گذاشتید رو انجام بدم. نمیذارنت، اینقدر ترس مینداختن تو به وجودت نمیذاشتن رقیه رو گوش بدی. که همراه با 10 عدد تخم مرغ که گذاشتید رو انجام بدم و در حین انجام متوجه شدم از درونم یک نفر با ترس زیادی همراه با ناله و جیغ‌های شدیدی فریاد میزد و حال بسیار بدی داشتم، به طوری که اگر یک نفر در حین انجام دادن با من صحبت میکرد من کنترلی بر خود نداشتم، انگار و فقط دوست داشتم همه ساکت باشم و حرفی نزنم و اگر کسی حرفی میزد من حالم بسیار بدتر میشد و نتوانستم تا آخر انجام بدم. مثلا ممنون میشم ازتون علتشو بگین و یه راهکار بگین چی کار باید کنم و این موجودات به چشم من. ببین موجودی رو که در درون خودت حس میکنی، خب 2 تا حالت داره. یک حالتش همون همزادته که خب بعضی از همزادا که وقتی تو تاریکی ورود میکنی اونا هم هستن، یعنی گفتم تو سال قبلی دوستمون گفتم یه قراردادایی با اونا میبندن مجبورن تو شرایط خیلی خاص. یه بخش شما یه دعای خوردی خب و دعا گرفتی، این حسی رو که داشتی که میگی در وجودم جیغ میزد و اینا، این در واقع موکل اون دعای آبی بوده که به اون قسمت شکم شما یا داخل شما وصل بوده، نه که خودش داخل باشه، نه وصل بوده، شما اون حس رو دارید. بحث لایه هاست دیگه، لایه های حاله بدن و کالبد هاست. ما حس میکنیم داخلمونه ولی داخل نیست در واقع. این یه مبحثه که اگر ادامه میدادی رقیه شهری تو اون اتصالش قطع میشد تو همون لحظه، ولی خب ادامه ندادی، فقط اون قطع میشد. ولی مسائل دیگر، ببینید یه چیزی بگم، کسانی که از بچگی مدیوم میشن، مدیوم های واقعی، نه مدیومی که مثلا حالا تصوراتی تو ذهن خودش داره، نه مثل شما اصلا میبینی. کلا کسانی که از بچگی مدیوم میشن، خب این اشخاص باید برای خودشون عقیقه بزنن، باید عقیقشون، یعنی نه یکم اینور نه یکم اونور، خب و عقیقه زدنشون تأثیری روی چشم سومشون نمیذاره آنچنانی که فکر بکنید، ولی باعث میشه. چون ببین یک بچه چشمش بازه، داره یه سری موجود میبینه و این بچه نه اهل نماز خوندن، نه اهل قرآن خوندن، نه اهل ذکر گفتن، نه آگاهیشو داره، خب و اینا دورورش جمع میشن. حالا این بچه، این شخصی که میاد، من کلی دارم میگم، این شخصی که میاد اصطلاحاً از بچگی، از تو یک سنی به بعد چشمش باز میشه، 100% موجودات تاریکی، موجودات بزرگو میگم، منظورم جنای کوچولو موچولو نیست، خب میان یک نشونی رو شخص میذارن تا یه سنی، مثلا بشه 20 سالش 30 سالش، یواش یواش شروع میکنن خودشونو در یه حدی نشون میدن و دیگه داره میبینه. وقتی هم میبینه خب اونم میاد سر میزنه تو اون خونه، نشونش اونجاست. چرا نشون میذاره؟ که جنای دیگه شروع نکنن
یه مدیوم پیدا کردن، یه لقمه آماده، بیان سوری بچسبن. خیلی موجودات هست تو دنیای ماورا از خداشونو به طور یه مدیوم بخورن و روش نشون بذارن، چون به راحتی میتونن ازش انرژی های خاصی ببرن. خب چرا میگیم طرف عقیقه بزنه؟ وقتی عقیقه بزنه از مباحث وراثتی پاک میشه. کسی اصلا که چشمش تو بچگی باز میشه 70-80% به مباحث وراثتیش مربوط میشه. تو دنیای ماورا 70-80% به مباحث ماوراییش مربوط میشه. حالا مباحث روحی، کسی که از بچگی مدیوم میشه این روحش در درجه بالایی قرار گرفته، یعنی مقام داره. این روح وقتی روح مقام داره، یا حالا به قول امروزی ها روح کهنه یا روح پیره، حالا هر چی که بگیم، این روح خوبه، روح خوبی هست. خب اینا هم فهمیدن که این مدیومه و این اوکیه، پس میان نشونو میذارن. حالا وقتی نشون بذارن تو حد فاصل ما میگیم آقا تا مثلا 20 سالگی، 30 سالگی، کمتر حتی تا 25 سالگی، خب موجودات زیادی دیگه میان، حتی اماره خونه هستن، موجودات گذری هستن، موجودات فضول هستن، داره رد میشه میبینی طرف مدیوم میاد وای میسه سرک میکشه. این چیزا هست و چک میکنن. حالا چرا سرک میکشه؟ چون میترسن از انسان، قدرت بسیار زیادی داره. خب این آقای 20 ساله، 30 ساله، 40 ساله مدیومه، آیا این قدرت هایی داره؟ من نرم نزدیکش و یا الله اکبر بگه، من نرم نزدیکش و یا آیت الکرسی بخونه متلاشیم کنه؟ پس با احتیاط چی میکنن؟ همین جور که برای شما اونا عجیبن، گاهن اونا هم یک سری حالتهای شما برایشون خاصه. فقط شاید هم فقط بخواد ارتباط بگیره، یعنی فقط بخواد یه سلام علیکی بکنه، اصلا نیومده اذیت بکنه. حالا 10% 5% رو میگیم، در این حده. حالا مثل یه حالت بازیگوشی داره، وقتی میبینیشون تعجب میکنن، مثلا یه طرف تا دیروز نمیدید، اونا نمیبینن، این داره میبینه. این نکته هست، به خاطر همین سرک میکشن. و اون ترسه که گفتم احتمال داره شما یهو یا علی بگی پرتش کنی مثل موشک 2 کیلومتر ورتر، پس این کار ریسک نمی کنن، خیلی حواسشون هست. خب حالا ما یه سری مدیوم داریم، اینا از بچگی تو خانوادهشون اصلا بچه است، خود سیستم خونه این شکلیه، نماز هست، ذکر هست، بچه کوچیکیه سوره حمد یادش میدن، یه سوره توحید بهش یاد میدن، خب صلوات بهش یاد میدن. خب این کمتر اذیت میشه نسبت به اونی که این کارا رو انجام نمیده. خیلی نکته مهمیه. به هر حال این که مدیوم شدی، خب خودت هم گفتی یه روزی رسیدم تصمیم شدم. ببین سعی کن اول روحیت رو نبازی. برای چی روحیت رو میبازی؟ تو یه انسانی، اشرف مخلوقاتی، همینجور که تو جزئی از این جهان هستی هستی، اونا هم جزئی از این جهان هستی هستن. همینجوری که ما رو خدا خلق کرده اونا هم خدا خلق کرده، هیچ فرقی نمیکنه. همینجوری که ما دنیا و زندگی خودمونه داریم اونا هم دنیا و زندگی خودشونه دارن. فقط مهم اینجاست که تو از خودت مراقبت کنی، نه بیگدار با آب بزنی، نه هرچی رو میشنوی باور کنی، منظورم ماورای، نه سمت انسانهایی بری که در تاریکی دارن دست و پنجه نرم کنن، مثل فالگیرها، دانویسا، جادوگران یا خیلی کسای دیگه که در ظاهر انگار نور هستن. سمت این اشخاص اصلا نباید بری به هیچ عنوان. و خودتو با نماز و ذکر یکی کنی. متوجهی؟ مرتب نمازت اول وقت بخون، اصلا نگران نباش، ذکرتو بگو. ذکرایی که میگی مثلا حداقل روزی 70 تا ذکر رو بگی، 70 بار یک ذکر رو بگو. ذکرات هم از اسمای خداوند استفاده بکن. همیشه صدقه بده، یعنی صدقه داشته باشی، همیشه توی زندگیت باشه. همیشه حرز داشته باشه. حرزی که برای شما خیلی مهمه همون حرز امام علی و حجاب جامع، بازوبند باید بذاری. علل خصوص یه مدت باید 2 تا بازو تو بذاری، همین حرز امام علی و حجاب جامع رو هر 2 تا بازو بذاری، یکم آروم بشه. و عقیقه هم نیاز داری. حالا چرا میگیم عقیقه نیاز داری؟ به هر حال شما یه اجنه های وراثتی داری،
همون زنه هم که گفتی دیدی، اون احتمال خیلی قوی وراثتیه که روت نشون گذاشته. اینا رو حذف بکنی، خودتو حصار بکنی، بیای تو حصار نور، اتصالات تاریکی تو قطع کنی، دیگه خودت میمونی و خدای خودت. دیگه خودت میمونی که تو این مسیر چه اشتباهاتی کنی. خب همیشه ما علاقه‌ای که به دنیای ماورا داریم پوستمون میکنه، علاوه خصوص مدیوما ها. مدیوما درگیریشون خیلی بیشتر از آدمیه که نمیبینه. این علاقه کار خراب کنه. الان شما دیگه داری میبینی، علاقه رو بذار کنار، بیافت تو فاز مباحث عرفانی و خدایی. نمازتو بخون، ذکرتو بگو، خیراتتو بده، سعی کن اخلاقیات، رفتارات اینا اوکی باشه. به مرور همونی بود که میگه یه سفیدی رد شد، اون هستش، حواسش هم هست، دورا دور بد، به مرور اون میاتش. یواش یواش خودشو نشونت میده، یواش یواش بعد یکم فرکانست بیاد بالا دیگه، بعد نماز بخونی، ذکر بگی، این کارا رو انجام بدی، خیرات بدی، اخلاق و رفتار رو خودتو درست بکنی، حتی در هر حدی که هست. همین که تلاش میکنی کلامتو کنترل کنی یعنی تو مسیر نور قرار داری. همین که تلاش میکنی اصطلاحاً رفتارتو درست بکنی یعنی در مسیر نور قرار گرفتی و شجاعتت هم هی بیشتر میشه. ترس فرکانسش خیلی پایینه، شما وقتی شجاعت داشته باشی فرکانست میاد بالا. به هر حال اون یواش یواش پیداش میشه و پیدا شدنش هم خب دیگه مسیر تو میری جلو هستش. تو هیچ مسائل ماورایی دخالت نکن، خودش خیلی چیزا بهت یاد میده. یعنی منظورم میگم کار با کار کسی نداشته باش، ولی عقیقه رو واقعا نیاز داری، جدی میگم. این چیزی نیست با مثال دیگه حل شه. ببخشید. خب بریم سوال بعدی. هیچ وقت نترس، اصلا نترس، ترس معنا نداره. سوال بعدی. سلام استاد، سلام علیکم. آیا سرکه و گلاب یه سنگی که اسمش آدم نیست اینا رو قاطی میکنی بعد میذاری جوش بیاد، قلیاب، سنگ قلیاب، بعد باهاش قص میکنی برای باطل کردن دعا هست یا نه؟ نه، قلیاب که نباید بریزی رو خودت. ببین یا سرکه یا نمک میزنه آدم به بدن، خیلی از سحرها باطل میشه، خیلی انرژی خارها هست میشه، حاله بدن از تاریکی پاک میشه. یا سرکه یا گلاب. قلیاب نه، قلیاب و سرکه رو با هم میندازن رو گاز میذارن تو خونه، قل میخوره. این باعث میشه انرژی خارا و نحسی و سنگینی از خونه بره بیرون و قبلش هم باید اعلام کنی. این سرکه و قلیابی که میخوای تو خونه رو گاز بذاری باید بگی اماره مکان من با شما کاری ندارم، لطفاً بریم بیرون، من میخوام اینو روشن کنم. باعث میشه همون حشرات دنیای ماورا اینا کلن میسوزن تو خونه. و این باید پنجره باز باشه، بچه کوچیک تو خونه نباشه. این قلیاب یه گاز بدی تولید میکنه. ماسک باید بزنین، احتمال داره مریضتون بکنه، خیلی نکته مهمیه. و قلیاب اصلا به بدن نزنین، مشکل پوستی پیدا میکنید. خب بریم سوال بعدی. سلام علیکم. یک جن وقتی دور خودش حصار میکنه که چند سال استراحت کنه میتونه مکان زمان داخل حصار رو کنترل کنه؟ خیر، او دیگه خوابه، هیچ مکانی و هیچ زمانی و هیچ چی براش مهم نیست، رفت میره توی خواب. سلام استاد، سلام علیکم. خواهش میکنم سوال من رو جواب بدین. خانومی 53 ساله هستم، یک پسر و 2 دختر دارم. شوهرم کارمنده و زندگی معمولی داریم. پسرم خواسته های زیادی داره، ما نمیتونیم برآورده کنیم. خودش کار میکنه ولی درآمدش کمه و به خاطر همین میاد با ما دعوا میکنه که چرا منو به دنیا آوردید. عجب. منو کتک میزنه. یعنی کسی که مادر خودشو کتک میزنه انتظار داره مثلا وضع مالیش خوب بشه، انتظار داره خدا نگاش بکنه. اصلا با خودت میگی مرد اگه داری صدای منو میشنوی؟
اصلا به خودت میگی انسان، حالا مرد بودن ولش کن. یعنی چی دست رو مادر خود بلند میکنی؟ بیشتر وقتا بدنم کبود و سیاه میشه. استغفرالله. مش میزنه به سرم. حالا من اینا رو دیگه نمیتونم بخونم. میگه پول نداشتین چرا بچه دار شدین؟ میخواستم بپرسم آیا ما به خاطر بچه دار شدن گناهکاریم؟ اصلا گناهکار نیستی. عرضه داره خودشو به یه نوعی برسونه. بی عرضه ترین آدم این کارو نمیکنه که این داره انجام میده. اصلا خیلی خراب شده. اصلا برین دادگاه خانواده شکایتش بکنید. خب میرین توی دادگاه، یه قسمتی داره دادگاه خانواده بهش میگن، اونجا شکایت پسرت کن، بذارش 2-3 روز ببرنش داخل. خب اونجا آدم میشه، درست میشه. یعنی چی؟ یه نفر میاد رو مادرش بودی دیگه 50 و بابا آدرس خونت بده من خودم میام سر وقتش. 53 سالته، کتکت میزنه میگه تو منو به دنیا آوردی، زندگی من. یعنی چی؟ یعنی چی آخه؟ اصلا شما گناهکار نیستی. هر کسی مسئول زندگی خودشه. هر کسی مسئول زندگی خودشه. و اگر کسی به پدر مادر خودش توهین میکنه هیچ وقت وضع مالیش خوب نمیشه. هیچ وقت. یا مریضه، یا داغونه، یا معتاده، اصلا افتضاح میشه زندگیش. و اصلا این کار خیلی اشتباهه. یعنی چی یکی بیار پدر مادر خودش دست بلند کنه شما چرا منو به دنیا آوردید؟ و برو خودتو بکش. خیلی عرضه داری. به جای که دیگران پدر مادر خودت اذیت کنی، چرا منو به دنیا آوردی؟ اگه دنیا خسته شدی برو خودت نفله کن. یعنی چی رو پدر مادر خودت دست بلند میکنی؟ زندگی همینه. الان مثلا همه مثلا ما خیلی خوشبختیم، پول رخته رو سر کولمون، باید تلاش کنیم، کار کنیم، زندگی کنیم. دیگه تو اومدی توی دنیا، همین که پدر مادری داری گردنتو خورد نمیکنن باید 1000 بار خدا رو شکر کنی. همین که پدر مادری داری اینقدر پر رویی که میای روشون دست بلند بکنی، من چی بگم؟ اینقدر ساکتن دیگه، آدمای ساکتی هن و دلشون برای بچهشون میسوزه. یعنی چی میرین رو پدر مادر خودتون دست بلند میکنید؟ استغفرالله. اصلا آدم نمیدونش. من اصلا نمیتونم باقی سوال بخونم. بعد اصلا پدر مادر ببین تو رو آوردن توی دنیا. چند سالته؟ 20 سالته. 20 سال پیش خیلی چیزا فرق میکن. 20 سال پیش دلار خیلی پایین بود. خب دیگه زندگی همینه دیگه. داری زندگی میکنی، سر کارت هم هستی، درآمدت هم داری، به اندازه وسع خودت درخواست داشته باش. چی میدونم، تلاش بکن. بعضی که اصلا ماشینن، فقط وقتی میرسه یه کاری فقط بده اینو بذاره اینجا یه پولی بهش بدن. نمیشینه فکر بکنه که آقا من میتونم فلان کار انجام بدم، میتونم فلان کار انجام بدم، تو فلان کار ورود بکنم، برم فلان آموزش رو ببینم. این کارا نمیکنن. خدا گواه، خدا سرشاهده، خدا خود شاهده. من حتی رنگکاری این دیوارم انجام دادم، خدا سرشاهده. رنگکار خونه بودم، این کارم میکردم. صبح تا شب تو مغازه بودیم، بعدش هم شبا میرفتم مثلا یه خونه میگرفتم رنگ میکردم. خب دیگه هرچه که میخوای براش تلاش کنی. بشینیم بگیم پدر مادرمون چرا ما رو به دنیا آوردی؟ اصلا فلسفه شما نه گناهکاری، اتفاقا گناهکار بچته. خب و اون واقعا میخواد چه جوابی به خدا بده؟ یه بخش شما هستی، پدر مادرشن. قاعدتا پدر مادر این شکلی بچهش میبخشه، ولی اون بخشش حق خدا، حق الله رو میخواد چیکار بکنه؟ میخواد چه جوابی به خدا بده؟ و بدتر از این نیست که روی پدر مادر خودت دست بلند بکنی. به والله بدتر از این نیست. اصلا چه جوابی میخوای بدی؟ واقعا من نمیدونم. بعضی میخواد چه جوابی بدی. دور از جون فردا مادره یا پدر فوت کرد، میخوای چه خاکی تو سرت بریزی؟ میخوای چطوری حلالیت بگیری؟ حداقل بذار دعایی که برات میکنن. والا من نمیدونم، اصلا قاطی حالم خراب شد کلا. برو دادگاه خانواده شکایتش کن. ده باقی سواله. بهتون میگه که فوت میکنین که ارث ببره. خب ارث چی میخواد؟ بهش بده بره دنبال زندگیش.
چیه خونه داره پدر مادرت حتما داره داخل زندگی میکنه، میخوای بی ارزه دیگه، میخوای این خونه ها رو از پدر مادر در بیاری بری توی بازاری که هیچی ازش نمیدونی خرج بکنی خرابش بکنی، همینا آخر عمری مستاجر بشن، هم تو هیچ به هیچ جا نرسیدی و عصبانی میشه، شبیه جنزده ها میشه. اصلا آدم این شکلی هیچ نوری درونش نیست، اصلا دنبال نور تو آدم این شکلی نگردین. ببخشید این برین، به نظر من برین دادگاه خانواده شکایتش کنین، بذارین حالش رو جا بیارن تا بفهمه دنیا دست کیه. یه 2 روز بره تو پوستشو بکنن بعد بفهمه دنیا دست کیه. تعهد بده. ببین الان شما سنتون بالاست نمیتونید، یعنی چی بدنتو کبود میکنه مشت تو سرت میزنه؟ به خدا اعصابم خراب شد اصلا کلا. میاد اینجوری مادرش، ببخشید حالا من دارم به بچت اینجوری میگم و ناراحت نشی، واقعا حالم خراب شد کلا. اصلا اشتباه است. ببین شکایتش کن دادگاه خانواده، بره اونجا حالیش بشه، ازش تعهد بگیرن، بفهمه یه سری چیزا رو. یکی بالا سرش هست، اون خواهرش دارن چیکار میکنن؟ چرا به خواهرش جلوشو نمیگیرن؟ یا اصلا معنا نداره همچین چیزی. استغفر الله استغفر. من اصلا حالم خراب شد ببخشید. کاش دم دستم بود. انشالله موفق باشه، خدا پشت و پناهتون باشه. باز میگم مادر من بچه تو برو دادگاه خانواده شکایتش کن، 2 روز بندازش داخل. وقتی تو شکایت میکنی شاکی خودتی، راحت میتونی رضایت بدی فردا درش بیارن. این میره داخل، اون زندانیا تو زندان هیچ که نمیتونه جرمش رو قایم بکنه، همه میفهمن پدر مادرش زده شاکیشن، خود زندانیا پوستش میکنن. فردا برو رضایت بده درش بیار. رضایت هم که دادی ازش تعهد بگیر، تعهد بگیر اگه دفعه دیگه این کارو کرد بیان پوستشو بکنن، خود دولت حالیش بکنه. انشالله موفق باشین، خدا پشت و پناهتون باشه. عذر میخوام از همگی. یا علی.